شیرینی نارگیلی رو با روش ساده و آسون بدون داغ زدن یاد بگیریم. نکات ضروری رو توی کپشن می نویسم براتون. 2 عدد سفیده تخم مرغ، 1 لیوان پودر شکر معادل 180 گرم، 1 لیوان پودر نارگیل چرب معادل 100 گرم، نوک قاشق وانیل. اینا رو با همزن دستی 5 دقیقه هم میزنیم تا موادمون یه دست بشه. 3/4 استکان روغن مایع معادل 90 گرم میذاریم روی اجاق گاز تا یه ذره ولرم بشه. روغنمون که یه ذره گرم شد آروم به موادمون اضافه میکنیم و هم میزنیم حدود 5 دقیقه. مواد نارگیلیمون رو داخل قیف با ماسوره ساده بزرگ خالی میکنیم. یه کاغذ کاهی میذاریم کف سینی فرمون. موادمون رو منظم و با فاصله داخل سینی فرمون قیف میزنیم. یه نقطه پسته میپاشیم روش و دمای 180 درجه میذاریم فر تا کاملا طلایی بشه. حمایت از پیجمون یادتون نره. خدا نگهدار.